الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید آرزوی بهترین اوقات رو براتون دارم. امسال سال بسیار بسیار مهمی بود در اینکه یکی از کشورها و یکی از شهرهای اسلامی یا کشورهای اسلامی به عنوان پایتخت کتاب در جهان شناخته شد. شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب شناخته شد. از طرف سازمان ملل، از طرف یونسکو به عنوان کشوری یا خود شارجه به عنوان یک امارت به عنوان پایتخت کتاب شناخته شد. اهمیت این موضوع و جایگاه اون، جایگاه کتاب و فعالیت‌ها و تلاش‌هایی که شارجه کرده است تا به این جایگاه رسیده است و همچنین مسئولین شارجه چه جایگاهی به شارجه بخشیده اند و چه فعالیت‌هایی را انجام داده اند که این مکان اونگونه و به این پایگاه و به این جایگاه مهم ارتقا یافته است. آشنایی با این موضوع بسیار مهم هست و در این حال بسیار جالب هست که بدونیم چقدر اهمیت داده میشه به خوندن و به کتاب و حاکم شارجه و همچنین مسئولین شارجه، مؤسساتی که در این راستا قرار دادن، چقدر کتابخوانی رو برای مردم آسان کرده اند و اون رو در جامعه تقویت کردند، از قشر پایین دست گرفته تا قشر بالادست جامعه. و همچنین فعالیت‌های جهانی که صورت میگیره در اینجا برای اینکه کتابخوانی رو تقویت کنه. امروز به این موضوع خواهیم پرداخت و جوانب مختلف اون رو بررسی میکنیم. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ منصور حسینی هستند. سلام دارم خدمتتون جناب شیخ منصور. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. من هم متقابلا خدمت شما و همچنین بینندگان عزیزمون عرض ادب و سلام دارم. ابتداً این یک مناسبت بسیار بسیار مهمی هست، از جوانب مختلف مهمه. اینکه یک کشور مسلمان و یک شهر مسلمان به عنوان پایتخت کتاب شناخته می شود. هر وقتی که اسم کتاب میاد انسان تصور بسیار خوبی از این موضوع داره. اسم کتاب، وجود کتاب، خوندن کتاب همیشه نشان و دلیل بر رقی و تمدن و پیشرفت و در عین حال همراه با صلح و آرامش، همراه با دوستی، همراه با گفتمان، همراه با خیلی مسائل مختلف دیگری رو مرتبط میکنه به کتاب. مردم وقتی که اسم کتاب رو میشنوند تصور اصلی این هست که علم هست، تصور اصلی این هست معرفت و آشنایی هست، تصور این هست که زبانی برای گفتگو وجود داره و تقارب بین همه ملت ها و فرهنگ های مختلف و تمدن های مختلف وجود داره. قبل از همه اینها اهمیت کتاب رو اشاره بفرمایید تا بریم سراغ موضوع خود مناسبتی که وجود داره. بله. بسم الله الرحمن الرحیم. اونطور که فرمودید واقعا کتاب یعنی انتقال دادن افکار و تجربه یک فرد، یک نسل و یک ملت به دیگران هست. با کتاب هست که می شود این کار رو انجام داد. همطور که انسان با زبان میتونه اون چیزی که در ذهنش هست، افکارش داره، میخواد به دیگران برسونه، این رساندن با زبان اگر یادداشت نشود، نوشته نشود، خب در یک محدوده بسیار کوچیکی خواهد موند. ما سخنانی که از گذشتگان داریم، اون چیزی که در تاریخ رخ داده، از تاریخ بشر هست، اگر فقط با زبان بود خب از بین میرفت و هنگام نقل کردن هر کسی وارد یه چیزی کم میکرد، زیاد میکرد، برداشت خودش بود. اما وقتی که چیزی نوشته شده هست، وقتی چرا نوشته میشه دیگه قابل اون فهم‌های امکان داره اشتباه نباشه و از بین نمیره. خیلی جالب هست خداوند وقتی که صحبت میکنند از جهان هستی، قوانینی که بر جهان هستی است، همین فرمان که در کتاب نوشته شده. بله. در حالی که خداوند نیاز ندارن، اما میخوان این اهمیت کتاب رو به ما برسونند. اولین آیه‌ای که از قرآن نازل میشه بحث خواندن هست. اقرأ بسم ربک الذی خلق. بعد آیات دیگه که نازل میشه بحث کتاب هست، بحث نوشتن هست. نون والقلم و ما یسطرون. اونجایی که میفرمان که الرحمن
علم القرآن، خلق الانسان، علمه البیان. خب همه اینها دلالت بر اهمیت کتاب میده. اصلا خود این کتاب آسمانی دو ویژگی داره، یکی خوندن، یکی نوشتن هست. از مهمترین نامهاش قرآن هست و کتاب. بله. چیزی که خوانده میشه و چیزی که نوشته میشه. پس کتاب ما نیاز داریم. چرا؟ به خاطر اینکه تجربه های یک فرد، یک ملت، یک نسل رو یادداشت میکنه، به دیگران میرسونه. چون که بشر نمیتونه که از دیگران مستغنی باشه و یا از گذشته نسل‌های گذشته بی‌نیاز باشد. همه از همدیگه داریم استفاده میبریم. هر نسلی که میاد از نسل قبلی داره استفاده میکنه. تمدنی که الان بشر داره چگونه به وجود اومده؟ بر اساس همون نوشته ها و تجربه هاست. اون چیزی که مثلا پزشکان مسلمان نوشتن الان دارن استفاده کردن، اون چیزی که خوارزمی نوشته، اون چیزی که در مورد چشم و شکست نور و فلان ها نوشته شده هست، خب از این نوشته ها استفاده شده. پس نوشتن کتاب ارزش داره، فرهنگ هست. چیز جالبی هم که خود شیخ سلطان خدا حفظشون کنه اعتقاد دارن اینه که در مورد کتاب و به طور کلی این فرهنگ سازی که برای خواندن کتاب میشه، این اعتقاد دارن، میگن که فرهنگ در حقیقت یک رسالتی است که بله. انسانو بالا میبرد، به انسان ارزش میدهد، نفس رو پاک میکند، کلا انسانها را به درجات بالا میرسونه. بحث گذشت پیش میاد وقتی که یک ملتی دارای فرهنگ هستند، میخوانند و فهم دارند، با یک ملتی که اهل کتاب نیستن چقدر فرق میکنه. چرا خداوند دائما به ما امر کرده که بخوانیم، فکر کنیم، در شهر باشیم؟ آره، بله. فرمودن اونهایی که در بیابان ها هستن، بدور از علم هستن، دچار غلظت و شدت و جهل و شقاوت میشن. بله. خب پس این تسامح، این گذشت کی به وجود میاد؟ زمانی که انسان داره علم باشد. این علم هم بالاخره باید با کتاب باشه. بله. شما ترجمه فرمایشات شیخ دکتر سلطان محمد القاسمی هست که حاکم شارجه هستند و ایشون خودشون شخصیت فرهنگی هستند. حالا بعداً به تفصیل بیشتری جناب عالی صحبت خواهید کرد. من متن عربی اون رو بخونم. بله. که ایشون میفرمایند الثقافة رسالة للارتقاء بالذات بله. وتهذيب النفس وسمو بالإنسان إلى مدارج الرقي والتسامح والتآخي بين البشر، والتعليم هو المفتاح الرئيسي للولوج في آفاق التطور والتقدم. بسیار زیبا، بسیار گویا. بله. و جملاتی بسیار پرمعنا، پرمغزا هست و در واقع رسالت و پیام فرهنگ رو و خوندن رو و کتاب رو در این جملات بسیار کوتاه و در این فرمایش بسیار کوتاه اشاره کردن. گرچه ایشون در صحبت‌های متعددشون در خیلی مناسبات‌های مختلف، گرچه اگه برگردیم و نگاه کنیم چقدر اهمیت دادن به مسئله خوندن و کتاب خونی، در جای خودشون رو به تفصیل بیشتری بحث خواهیم کرد. نکته‌ای که جناب عالی اشاره کردید بحث اینکه قرآن کریم اهمیت به خوندن داره. دین ما دین مطالعه کردن، خوندن و دستور به خوندن هست. و توجه به این موضوع خود من نشأت گرفته از یک آموزش دینی و یک فرمایش دینی هست. اون کسی که اهمیت میده به این موضوع در واقع عملاً اومده اون جنبه مهمی از دین رو که شاید در جاهای دیگه اهمال شده در اینجا احیا کردند. کاملا درسته اهمیتی که ادیان آسمانی به طور کلی، اصلا منتی که خدا بر انسان میذاره اینه که ما به شما یاد دادیم. به پیامبرش این منت میذاره که وعلمک ما لم تکن تعلم. بله. پس این یاد دادن و یاد گرفتن و رساندن تجربه های انسان به دیگران واقعا یکی از نعمتهای خدا بر بشر هست. یعنی ارزشی که انسان داره با علمش هست. بله. با علم هست. یعنی اگه انسان علم داشته باشه واقعا اون محبت و دوستی و گذشت و هدف از خلقتش رو میدونه. وقتی که انسان دیگه از اینها دور میشه، خب از انسانیت هم دور میشود. بله. کاری که کتاب میکنه اینه که افکار زیبا برای به انسانهای دیگر میرسوند. انسانها به هم دیگه نیاز دارن. با خواندن یک فکر شما از فکر دیگری استفاده میبرید. خیلی جالب هست که انسانو هی به طرف کمال میرسونه. یک فرد خودش نمیتونه واقعا که
همه چیزها را درک کند، بفهمد. چرا امر شده مثلا به مشورت در همه امور؟ بله. برای اینکه از تجربه های دیگران، از علم دیگران انسان استفاده کند. کتاب هم به انسان اینو میرسونه و عجیب هست که هر چی باشه با توجه به پیشرفتی که الان شده، کتابخانه‌های الکترونیکی که هست، اما با این حال خود کتاب چیز دیگری است. بله. بسیار جالب. ما بپردازیم به اهمیت کتاب رو هر چقدر هم بگیم، شاید بله. در برنامه‌های آینده به اون بخوایم پرداخت، به مسئله اینکه شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب شناخته شده است. پایتخت جهانی کتاب و عنوان بسیار بسیار مهمیه، عنوان بسیار جالبی هست، اینکه این منصب رو کسب کرده و این هم از یعنی بی دلیل نیست که این گونه هست و به اعتبارات مختلفی این انتخاب شده. ابتداً در مورد خود این موضوع چگونه انتخاب شده، بر اساس چه معیارهای انتخاب شده و اینکه امسال از چه مدت تا چه مدت به عنوان پایتخت جهانی کتاب هست. جالب از خود این عنوان پایتخت جهانی کتاب است که جهان رو یکی میکنه. کتاب میاد جهان رو یکی میکنه، دیگه پایتخت بیشتر نداره. مثل با اینکه شهرها، کشورهای زیادی هست و قاره های زیادی داریم، 5 قاره هست، چندین کشور هست، اما وقت میگه که پایتخت جهانی کتاب، جهان رو یکیش میکنه، یه پایتخت فقط قرار میده براش. این خیلی زیباست این عنوان که ما روز جهانی کتاب داریم، پایتخت جهانی هم داریم. بله. و شروعش هم امسال، شروع سال جهانی یا پایتخت جهانی کتاب از برای 1 سال شارجه به عنوان پایتخت بله. که از 23 آوریل 2019 که روز جهانی کتابه تا سال آینده 22 آوریل 2020 امیدوارم که در سالهای آینده هم باز شارجه و کشورهای دیگر اسلامی هم به پیروی از شارجه وارد این میدان بشن و اهتمام بورزن به کتاب. جالب است که این عنوان از سال 2001 از طرف سازمان یونسکو انتخاب میشه، به شهری تعلق میگیره که در جهت تقویت کتاب و مطالعه تلاش چشمگیری داشته باشه. یعنی شروع این موضوع انتخاب پایتخت در میان کشورها از سال 2001 میلادی شروع شده، از طرف سازمان یونسکو شروع شد. به شهری تعلق میگیره که یا کشوری تعلق میگیره که در جهت تقویت جایگاه کتاب و مطالعه. واقعا الان ما جهان امروز این مشکل رو داریم که به خصوص با توجه پیشرفت هایی که در رسانه‌های در عالم مجازی شده، خود کتاب کنار گذاشته شده و مردم اهمیت کمتری به کتاب میدن. این عنوان میگه که هر کس که جایگاه کتاب رو بیشتر تقویت کند، درست، مطالعه کتاب بیشتر تقویت بشود، اونو به عنوان پایتخت سال انتخاب میکنن. بس این خود این عنوان هست و جالب هست که این انتخاب وقتی انتخاب میشه هیچ جایزه مالی برای شهر نداره. شما نگاه وقتی که مسابقات دیگه شروع میشه، برپا میشه، یه سری جواز مالی دارن دیگه. اون تیم هایی که شرکت میکنند به خود میزبان چقدر. الان در اینجا میگیم که هیچ جایزه مالی برای شهر نداره، چون در خدمت بشریت هست، برای بشریت هست. بله. خود چیز مالی نیست، همین که داره به بشر خدمت میکنه. این بله. بزرگترین پاداش هست در حقیقت. اما این که سبب انتخاب اشاره فرمودید، اولا از طرف یونسکو انتخاب میشه. از طرف یونسکو انتخاب میشه. خب اگه اجازه فرمایید من میان برنامه رو میگیریم، برمیگردیم و توضیحات شنوالی در مورد این انتخاب که شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب شناخته شده است. با ما بمونید، بعد از میان برنامه ادامه مطلب رو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در بخش اول صحبتمون پرداختیم به اینکه پایتخت جهانی کتاب، شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب شناخته شد امسال. از تاریخ 23 آوریل 2019 تا 22 آوریل 2020
امسال سالی است که در این سال شارجه به عنوان پایتخت شناخته شده است و موضوع ما هم در این خصوص اهمیت کتاب رو در بخش اول صحبتمون اشاره کردیم و اینکه جناب شیخ منصور انتخاب شارجه به عنوان این پایتخت از طرف سازمان یونسکو است. بله بله، البته با رایزنی و همکاری با 3 سازمان بین‌المللی دیگه. بله، آلیت و انتخاب شیوه انتخاب رو چه کسایی هستن که انتخاب میکنن؟ بله، سازمان یونسکو هست با همکاری انجمن ناشران بین‌المللی کتاب. بله. بعد اتحادیه بین‌المللی فروشندگان کتاب هست. بله. و سوم اتحادیه بین‌المللی انجمن کتابخانه ها. بسیار جالب. یعنی یک کلا نهادهای جهانی بین‌المللی، چند نهاد مهم جهانی هستند که بله. در اختیار اون شهر یا اون کشوری که انتخاب میشه تأثیر دارن و نظر میدن. بله بله. پس یک اتحادیه جهانی هستن. بله. که با در شهر لاهه هلند مرکزشون هست. بله. و چه معیارهایی وجود داره برای انتخابشون؟ یعنی بر چه اساسی یا به چه اسبابی باعث شده که شارجه رو به عنوان پایتخت جهانی کتاب انتخاب کنه؟ معمولا همطور که در اصل قضیه این گفتیم که معیار اساسی اینه که هر کس که جایگاه کتاب و مطالعه رو بیشتر تقویت کند انتخاب میشه. حالا کارهایی که شارجه برای تقویت جایگاه کتاب و مطالعه انجام داده، جایگاه کتاب از نشرش، از چاپش، از توزیعش، از آسون در اختیار دیگران قرار دادنش تا برنامه‌ها و فعالیت‌هایی که باعث میشه مردم تشویق بشن به خوندن کتاب. اولا اینکه خود برنامه داشتن شارجه که تشویق مردم امارات و خاورمیانه و همچنین دیگر کشورهای جهان به کتابخوانی. نمایشگاه بین‌المللی کتاب شارجه داریم که به عنوان 3مین نمایشگاه بین‌المللی جهان هست که بیش از 1500 ناشر بین‌المللی. 3مین نمایشگاه جهانی هست در که برگزار میشه هر سال. بله بله، هر سال برگزار میشه و 3مین نمایشگاه جهانی است. یعنی در مقام 3 قرار داده. خب در جهان. بله. در جهان چیز خیلی خوبی است. یعنی باید تشکر کرد از 1500 ناشر. بله بله، و 1500 ناشر، خب میلیون ها، بیش از میلیون بله شخص میان برای دیدن میکنن از این نمایشگاه. همینطوره. پس این یک قضیه است که بس سومینه که فستیوال کتابخوانی که داره برای کودکان که هر سال حدود 2000 رویداد فرهنگی برای این گروه سنی در نظر گرفته شده. فستیوال کتابخوانی کودکان. همچنین یعنی 2000 فعالیت وجود داره. بله. بسیار جالب. یعنی در یک سال 2000 فعالیت فقط برای بخش کودکان هست. بسیار عالی. اونم در بخش خوندنه، نه بخش‌های دیگه. در بخش مطالعه و تقویت مطالعه و عادت دادن به مطالعه و بقیه فعالیت‌های فرهنگی دیگری که در خصوص کودکان هست. برای گروه‌های دیگه که در نظر گرفته شده که بحث دیگری است. الان فقط اونم هست. این بحث فقط کودکان هست. بله. 2000 فعالیت در سال. بله بسیار جالب. بعد یه پروژه هست، پروژه دانش بدون مرز. بسیار جالب. این چیز خیلی جالبی است که در شارجه و خود شیخ سلطان خدا حفظشون کنه جزای خیرشون بده که این پروژه ایجاد کتاب‌های خانگی رایگان برای هر خانواده در امارات است. بسیار جالب. 42000 خانواده از این پروژه استفاده بردن. کتابخانه مجانی. یعنی این که کتابخانه رو براشون، یعنی مجموعی از کتاب رو در اختیارشون قرار میدن مجانی. بله. برای هر خانواده‌ای که خواهان این باشن این رو در اختیارش قرار میدن. و جالب هست که خود این مؤسسه با خانواده در ارتباط هست که ما براتون این کتاب‌ها رو میاریم، مجانی است. بسیار جالب. میرسونن براشون. خب یک خدمت خیلی بزرگی است. خیلی جالبه. این خیلی جالبه. پیگیری هم داره این بعد از اون که آیا مطالعه صورت میگیره نمیگیره یا تشویق‌های خاصی وجود داره برای این مطالعه؟ در این مورد اطلاعات کافی ندارم ولی احتمال زیاد باشه که قطعاً وقتی که مؤسسه‌ای وجود داره حتما پیگیری این مؤسسه. بله. یه پروژه دیگه داره خود شارجه خیلی جالب هست برای مادرانی که برای اولین بار صاحب فرزند میشن، برای تولد اولین فرزندشون. پروژه کتاب اول من یا اولین کتاب من. بسیار جالب. که در همراه با اولین فرزند. بله،
که در بیش از 60 مرکز بهداشتی این کتاب‌ها توزیع شده. 5000 بسته کتاب به این مادران داده شده. بسیار جالب. که هدفشون میگه چی؟ میگه هدف اونه که فرزندی که به دنیا میاد همراه، یعنی با عشقی به کتاب، یعنی مادری که یعنی حامله هست، همراه به این که مراجعه میکنه به مراکز پزشکی مراجعه میکنه برای معاینه های مرتبی که دارن خانم ها در وقت حاملگی، همراه با اون با کتاب هم در ارتباط باشن و کتاب رو در اختیارشون میذارن. بسیار جالب. این پروژه خیلی جالبی است که به عنوان پروژه کتاب اول من. همچنین خود شارجه اگه ما دقت کنیم الان شهرکی درست میکنن شهرک انتشارات. بله. شهرک انتشار. ما شهرک دانشگاه شارجه داریم. بله. خیلی شهرک زیبایی است با در علوم مختلف، دانشکده‌های مختلفی درش هست. بله. و واقعا یکی از مدینه جامعی میگن. بله. مدینه جامعی معنی شهرک یا شهر دانشگاه. بله. الان چیزی هم که درست داره میشه که بسیار هم زیباست، یعنی بسیار بله. به شکل مدرنی هست، چون معمولا و معماری اسلامی درش خود معمولا شیخ سلطان به این قضیه معماری اسلامی اینا اهمیت فراوانی میده. اصلا به فرهنگ و ثقافت اهمیت میدن. بخشی از بله. اون در بخش معماری اسلامی واقعا روح دیگری داره، متفاوت است با درسته. دیگه. بله. این شهرک یکی از کارهای خیلی جالبی است که انجام گرفته شده، به عنوان شهرک انتشارات. بله. که شرکت ها و از کشورهای مختلف میتونن در این شهرک محل چاپ کتاب و چاپخونه داشته باشن. چیز جالبی که وجود داره، مشاهد جناب عالی بهش اشاره نکردیم، این که به دستور شیخ سلطان حفظه الله دستور دادن که در کنار هر مسجد یک کتابخونه باشه. الان بله. یکی از وظایفی که ائمه مساجد دارن اینه که کتابداری هم میکنن، به اضافه اینکه خب پیش نماز مسجد هستن و اوقاف این رو پوشش داده، همه مساجد زیر نظر اوقاف هستن، به اضافه اینکه کنار هر مسجدی یک کتابخونه هست و مسئول این کتابخونه هم پیش نماز مسجد هست. و این خیلی جالبه که ارتباطی که بین پیش نماز با مردم ایجاد میشه، ارتباطی که بین نمازخونه ها با کتاب ایجاد میشه، اینم قضیه بسیار مهمه. بله این قصه اشاره داشتم، به اضافه اینکه خیلی جالب هست که جوایزی که داده میشه برای کسانی که کتاب میخونند، کتابایی که خوانده میشه، چقدر کتاب خوندن. چند مدت پیش گذشت از این خود حالا نه تنها این جایزه، این انتخاب که شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب انتخاب شده، این نه تنها تکریمی است، نه تنها احترامی است، نه تنها تشویقی است، بلکه شناختن این جایگاه و نه تنها برای شارجه بلکه خود امارات و کل عالم عربی هم هست. به هر حال کتاب عربی خونده میشه اینجا. چند مدت پیش جایزه گذاشته بودند که به عنوان کسی که بیشترین قرائت رو داره، بله. بیشترین مطالعه رو میکنه، مسابقه مطالعه بود و تعدادی انتخاب شدند و در میان بچه‌ها و نوجوانا بود. بله همین چیز هست که این اعلام رو ما در مساجد دیدیم، در مساجد اعلام میشه در این مورد. خیلی چیز جالبی است و جالب است بدونیم که خود شارجه وقتی به تاریخش نگاه میکنیم اولین مدرسه در شارجه تأسیس شده. بله. و اولین کتابخونه هم در شارجه بوده. جالب. در امارات وقتی نگاه میکنیم اولین مدرسه که تأسیس میشه در شارجه بوده و اولین کتابخونه هم در خود شارجه بوده. و جالب هست که هنوز شارجه اگه ما دقت کنیم از نظر فرهنگی بسیار کار میکنه و بدین خاطر هم انتخاب شده که وقتی انجمن ناشرین امارات در شارجه هست. بله. مرکزشون. همچنین اتحادیه نویسندگان و ادیبان امارات هم در شارجه هست. مرکز کتاب‌های نوجوانان باردی در شارجه هست. خیلی کلاً شارجه سابقه و رنگ و مجلسی وجود داره به اسم مجلس کتاب. بله. مجلس کتاب مثل مجلس پارلمان که میگی، نه پارلمان بله. کتاب اصلا یک ساختمان مجلل هم وجود داره و وقتی که نگاه میکنی میبینی که نشانه از این هست. و کتابخونه هایی که در شارجه وجود داره، غیر از کتابخونه مسجد، غیر از کتابخونه مدارس، غیر از کتابخونه‌ای که در بیمارستان ها وجود داره، غیر از کتابخونه‌ای که در همه مؤسسات دولتی میبینی کتابخونه یه جایی برای مطالعه وجود داره، کتابخونه عمومی هم
وجود داره. بله، کتابخانه عمومی و این که دائما هر کتاب جدیدی به این کتابخانه هدیه کرده می شود، اضافه میشه. و جالب چون شما اشاره کردید به مجلس علم برای کودکان، خود کودکان هم اتفاقا یه پارلمانی هم دارن. بله. که در شارجه هر سال برگزار میشه. خیلی جالب است. پارلمان کودکان، این بحث کودکان رو کردید. یعنی به هر صورت شیخ میخواد که این کودکان به نحو احسن تربیت بشوند. پس در حقیقت میتونیم که این علتهای اسبابی که بود، یکی بود که شارجه به عنوان اولا که مردم رو تشویق میکنه، مردمشون به کتاب خوندن، نمایشگاه بین‌المللی داره، فستیوال کتابخوانی کودکان داره، دانش بدون مرز هست. یکی از پروژه‌های گفتیم که شارجه برای ایجاد کتابخانه خانگی بود. پروژه کتاب اول من بود، پروژه شهرک انتشارات شارجه بود، پروژه کتابخانه مساجد هست. همه اینها در حقیقت سبب شده که شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب انتخاب شود. بله. جشنی در خود روز انتخاب شارجه که تاریخ 23 اپریل بود، یک فعالیتی رو، یک احتفالی رو انجام دادن که چند موضوع جالب بود که من این موضوعا رو میخونم. بله. اینا رو مورد توجه قرار دادن، در این مواضع بحث شد. یکی هماهنگی و همکاری و تضامن و پشتیبانی بود، بین تعاون بین همه ملت ها بود. موضوع دومشون موضوع خوندن بود. موضوع سومشون موضوع میراث فرهنگی بود. موضوع چهارمشون موضوع آگاهی بود و پنجم انتشارات یا نشر بود و ششمشون موضوع جوانان بود. بله. این اصلا شعار امسال پایتخت جهانی اینه که چون در شارجه هستی بخون. اقرا انت فی الشارقه. اقرا انت فی الشارقه. چون در شارجه هست. پس این میخواد بگه که شارجه، تو در شارجه‌ای بخون. آره. شارجه رو به عنوان جایی برای خوندن میدونه. یه خودت میگی کل شهر کتابخونه هست. همه جا میتونید دستیابی به کتاب، دستیابی به خوندن خیلی آسون هست در شارجه. بله. و این عنوان خیلی قشنگ و جذاب هست. ولی این موضوعاتی که الان به عنوان مطرح فرمودید که در روز اول افتتاح بوده، به عنوان یک موضوع کلی برای کل حتی این سالشون هست. بله. این یک سال فعالیت، آیا فعالیت‌های باید حتما امسال پر از فعالیت خاص باشه؟ یعنی گذشته از سالهای قبل امسال فعالیت‌های بیشتری وجود داره. خب اینا رو که ذکر کردم جزو اهداف این پایتخت جهانی کتاب هست. بله، اینا که جزء اهداف که هست، کارهای دیگه بیشتر میشه، فعالیت‌های فرهنگی بیشتر میشه. اصلا هدف هم همین هست. در روز اول ما وقتی ما نگاه کنیم دقت کنید، در یعنی واقعا ارتباط کتاب با اینکه مثلا تضامن یا یک مجتمع باشند، هم پیوند در بین جامعه ها، کتاب این تأثیر رو داره 100%. اصلا کتاب میاد این پیوند و این دوستی و این چون همه برادری رو به هم وصل بله، فرهنگ‌ها آشنا شدن با فرهنگ‌های دیگران، انتقال فکر بله به دیگران، همه اینها از نتایج کتاب هست. اصلا نگاه که اولین روزی که روز اول افتتاح فعالیت‌های روز جهانی این پایتخت جهانی، یکیشون بوده که آزادی بیان، یک کنفرانس بوده. بعد مسابقه بوده برای شاعران جوان. بعد ورکشاپ‌های بوده برای داستان نویسی. هدف کلاً افزایش علاقه به کتاب و کتابخوانی در میان نوجوانان و کودکان بوده. خیلی فعالیت‌های دیگری وجود داره که شاید اشاره نفرمایید، بحث فستیوال فنون اسلامی، بحث خط، بحث نشید. این در طول سال در شارجه هر سال اینا رو داره. بعد از میان برنامه توضیح بفرمایید. به اضافه اینکه این اهداف رو من فقط عنوان‌ها رو اشاره کردم، توضیح این اهداف رو که این چه اهدافی رو طول این یک سال دنبال خواهد کرد رو از جناب عالی میشنوم. با ما بمونید، میان برنامه رو ببینید و برمیگردیم. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش صحبتمون پرداختیم به موضوع اهمیت کتاب و موضوع دوم اینکه شارجه به عنوان پایتخت جهانی کتاب انتخاب شده است.
داشتیم در مورد اهدافش و در مورد پروژه ها و فعالیت ها صحبت میکردیم. شارجه نه تنها امسال بگیم خاص امسال نیست، بلکه سال هاست به فرهنگ اهمیت میده. همونطوری که جناب عالی اشاره فرمودید، شارجه اولین شهری است که در امارات، اولین اماراتی است که مدرسه رو تأسیس کرد و کتابخونه تأسیس کرد و فعالیت‌های دیگری که در شارجه به عنوان پیشتاز بودن و همیشه پرچمدار فرهنگ و هنر بوده است، پرچمدار علم و دانش بوده. اگر اشتباه نکنم 2 بار به عنوان پایتخت فرهنگی جهان شناخته شده است. بله بله. شما در خیابان‌های شارجه وقتی حرکت میکنید همیشه با تبلیغاتی که در مورد یک فعالیت فرهنگی هست مواجه میشید. حالا یا فستیوال خط اسلامی هست، بینالی فلان هست، خیلی اصلا فعالیت هایی که در طول سال دائما بحث همون قرائت خواندن کودکان هست و جشنواره هایی که داره اصلا فستیوال خط که میاد 1 هفته طول میکشه تا 10 روز. فستیوال خط مشارکت از همه اقشار عالم اسلامی میان شرکت میکنن و نمونه های مختلفی خط. ما در یکی از برنامه هم فکر کنم از چند نفر از خطاط معروف ایرانی هم دعوت کردیم در برنامه و در مورد خط صحبت کردیم و اینکه اهتمامی که شیخ سلطان میدن به این موضوع بسیار مهم هست. به اضافه حتی اون مخطوطات، فنون اسلامی، مخطوطات، بله. مخطوطات کتاب‌هایی که در قدیم نوشته شده بود شیخ خیلی اهمیت میدن و چیزی که در ذهنم بود می‌خواستم مطرحش کنم، الان من بله فراموش کردم. اما در مورد خود به عنوان اینکه پایتخت فرهنگ عالم اسلامی شرفن، بله 2 بار ما بین سال 1998 و سال 2014 به عنوان پایتخت فرهنگی عالم اسلامی انتخاب شده. در سال 2015 به عنوان پایتخت گردشگری جهان عرب انتخاب میشه. جالب. یعنی فعالیت هایی که داره دائما در راستای علم و ادب و معرفت هست. این فعالیت ها همزمان و همدوش است با فعالیت های دیگه عمرانی، اقتصادی، اجتماعی و خیلی از جوانب مختلف. اگه کسی تاریخ شارجه رو نگاه کنه و ببینه متوجه این میشه که چقدر متفاوت و چقدر سریع داره رشد میکنه و از جنبه های مختلف داره این رشد رو در خودش نمایش میده. بله واقعا خود شخصیت شیخ سلطان هم در این شکلگیری و رفتن شارجه به این سمت و سو خیلی مسلما تأثیر اصلی از ایشون هست. بله. و چون شیخ سلطان خودشون به عنوان یک فرد تحصیل کرده است، دکترا دارن، کتاب‌های زیادی هم نوشتن. دکتراشون در تاریخ هست. بله و کتاب‌های اصلا خودشون هم استاد دانشگاه هم بودن. بله. حتی با اینکه خودشون رئیس دانشگاه شارجه هستن، استاد هم بودن. بله. با اینکه حاکم شارجه هم هستن، استاد دانشگاه هم بودن. بله. یعنی پس این فردی است که واقعا به علم و دانش اهمیت میده. همین که شهرک دانشگاه میسازن در یک زمان کوتاه، بله، در یک زمان قیاسی در حقیقت بگیم که خیلی سریع در عرض 1 سال یک شهرکی ساخته میشه، شهرک دانشگاه. و خود بارد شیخ اهمیت میدن به حتی شهریه دانشجویان متحمل میشن از در مراحل مختلف برای دانشگاه، قبل از دانشگاه شیخ خودشون خرج اونها را پرداخت میکنن. همه اینها دلالت بر این میده که غیر از اینکه دانشگاه شارجه وجود داره، دانشگاه دیگری رو هم تأسیس کردن. دانشگاه القاسمی هست. وجود داره که این کاملا به شکل رایگان در اختیار مردم قرار میگیره و انتخاب میشن از کشورهای مختلف دنیا. دانشگاه اسلامی است. دانشگاه اسلامی هست و رشته‌های مختلف داره. اقتصاد هم داره، اداره هم داره، ولی خب رشته‌های لغت عربی و شریعت هم داره. به خود دانشگاه شارجه هم وارد شریعت داره. بله. منظور اینه که شما وقتی نگاه میکنید خود شخصیت شیخ سلطان در شکلگیری شارجه بدین صورت تأثیر بسزایی داشتن. بله. و تأثیر واقعا هم گذاشتن بر شارجه. شما حتی در تلویزیون شارجه وقتی نگاه کنید، برنامه‌هایی که داشتن و دارن همه هم در همین سمت و سو هستن. مساجد وقتی ساخته میشه وقتی نگاه میکنید خیلی ما اگه بخوایم در مورد شخصیت شیخ سلطان صحبت بکنیم، در واقع نه یک برنامه بلکه چندین برنامه رو باید بهشون اختصاص بدیم. مشارکت های ایشون در قضایای اجتماعی در خیلی موارد وجود داره که از کمتر کسی میشه این رو دید.
حضورشون در جامعه، حضورشون در مؤسسات مختلف، مشارکتشون در برنامه‌های تلویزیونی که مستقیما تماس میگیرن وقتی که یه برنامه پخش مستقیم هست که مشکلات مردم مطرح میشه اونجا. پیش اومده موارد مختلفی که کسی تماس گرفته، مشکل خاصی داشته، شخصش تماس گرفته به برنامه و مشکل اون شخص رو حل کرده و این خیلی حائز اهمیت است. یا حضورشون در مورد مشکلاتی که در جامعه وجود داره، احیانا مشکلی پیش میاد، ایشون گوشزد میکنه که این مشکل باید این گونه حل بشه، باید اینطوری باشه. اهمیت ورزیدن به حقوق افراد جامعه، اهمیت دادن به فرهنگ خوب جامعه، به فرهنگ اسلامی. حتی یک کلیپ کوتاهی هم پخش شده بود از ایشون که توصیه میکنن به نماز سنت. خیلی جالبه این که شخصی در جایگاه ایشون به عنوان یک پدر مهربان و دلسوز که داره توصیه میکنه به افراد جامعه بعد از اینکه این کارها رو کردید نمازتون رو هم فراموش نکنید. فقط چون فکر کنم وقتمون تموم میشه، نزدیک تموم شدن هست، اهدافی که واقعا این فعالیت داره، این پایتخت جهانی کتاب هست، اشاره فرموده بحث مشارکت هست. یعنی مردم بایستی مشارکت داشته باشن در این گونه فعالیت ها. بعد خود تشویق به مطالعه، چه راههایی به کار برده بشه برای تشویق کردن مردم به مطالعه. خب با توجه میگم به شرایطی که امروز هست و مشغولیت هایی که مردم دارن و فضای مجازی که وجود داره، مطالعه کتاب در حقیقت ارزش خودش از دست داده. در اینجا وقتی این پروژه ها مطرح میشه، این اهداف مطرح میشه، خب حتما یک پژوهش و بررسی میشه که چه راهکارهایی باید داشت، چه کارهایی کرد که مردم را به مطالعه تشویق کرد. و این مهم هست واقعا انسان از این توصیه هایی که میشود، نتایجی که به اون دست میاد انسان استفاده کنه، بتونه در جامعه به کار ببرد. بحث میراث های فرهنگی خیلی مهم هست. بالاخره هر قومی میراث فرهنگی داره. درست. و اسلام هم میگه هر قومی میراث فرهنگی خودشون داشته باشن تا زمانی که با قضای توحیدی در تضاد نباشه هیچ اشکال نداره. و اینکه بحث میراث خیلی مهمه، یعنی تراث یا اونی که از گذشتگان به ما رسیده، از علم و از معرفت هستن، تواصل ما رو با گذشته ما نشون میده. بله. و یکی از اهداف همین فعالیت‌های امسال این هست که مردم رو با میراث فرهنگی آشنا کنند. بسیار مهم است. بله. چون بالاخره گذشته مثل یک ریشه هست. یعنی هر کس ریشش قوی تر باشه با ارتباطش، نمیگیم که حتما انسان به پشت سرش نگاه کنه، به آینده نگاه نکنه، نه، مثل یک ساختمون است که روی سنگ‌های اون رو هم چیده می‌شود. اگه هر اندازه که این ریشه قوی تر باشه، اساس بنیان قوی تر باشه، اون سنگ‌هایی که بعداً گذاشته میشه قوی تر میشه. برای انسان مرتبط به گذشته و گذشته خودش که هست، در واقع هویت خودش رو، هویتش رو تثبیت میکنه. همیشه میگن جامعه‌ای که بی هویت هست جامعه‌ای است که از هم میپاشه. خیلی خطرناک است این موضوع. بله. بحث توسعه هست. توسعه فرهنگی بسیار مهم هست. الان کاری که واقعا هر کس میخواد انجام بده، دیگه زمان این که وجود نظامی مثلا یک کشور در کشور دیگه مقبول نیست. اما هر کس میتونه فرهنگ خودش رو به دیگران برسونه و اصلا تأثیر ماندگاری داره. بله. و در حقیقت کاری هم که مسلمان ها کردن بود که فرهنگ اسلامی را به جوامع بشر تقدیم میکردن و این تأثیر خودش رو گذاشت در رشد بشریت. بحث نشر کتاب هست. در هدف اصلی این نیست که ما بخوایم خودمون رو غالب کنیم به دیگری، بلکه هدف اصلی این است که اگر این شناخت وجود داشته باشه، این تواصل وجود داشته باشه، نتیجه اون تسامح خواهد بود، نتیجه اون دوستی خواهد بود، نتیجه اون ارتباط مثبت سازنده بین اقشار مختلف جامعه و اقوام مختلف و ملت‌های مختلف خواهد بود. حتی اصلا بحث عرضه کردن هست. یعنی آشنا شدن با فرهنگ‌های مختلف است. وقتی بحث میراث فرهنگی یا این توسعهش، ما به عنوان عرضه کردن یک فرهنگ هست. بله. یه فرهنگی دارید شما می‌بینید، میشنوید، میخونید در موردش، میتونید استفاده کنید از تجربه امت. چرا یک تمدنی به وجود اومد؟ چرا یک تمدن از بین رفت؟ اینو کجا باید ببینید؟ خب در کتاب‌ها نوشته میشه دیگه. درست. چرا قرآن دائما به سیر و سیاحت تشویق میکنه؟ برای دیدن اینکه اسباب این
تمدن یا افولش چی بوده. بحث نشر کتاب هست. بالاخره این چیزی که یکی نوشته هست از افکارش، از تجربه های خودش نوشته، باید نشر پیدا کنه. یعنی در امسال فعالیت میشه برای انتشار بیشتر کتاب. یعنی زمینه فراهم کردن برای انتشارش، امکانات مادی و معنوی رو در اختیار ناشرین قرار میدن تا بتونن اون مواد علمی که در اختیار دارن رو نشر کنن، علمی، فرهنگی، فنی. بله. و مسئله خود جوانان هست که واقعا کودکان و نوجوانان و جوانان، این سه گروه سنی که بسیار گروه مهمی هستند، می‌بینیم که در شارجه روی این قضیه زیاد کار شده. بحث کودکان. چرا روی این اقشار کار میشه؟ چرا روی بزرگان کار نمیشه؟ روی بزرگان هم خب کار میشه، ولی وقتی که شما ریشه هست پایه رو اساساً باید درست گذاشت. این وقتی که با مطالعه بزرگ شد، خب به خواندن کتاب این عادت میکنه و طبیعتا کسی که اهل مطالعه هست اهل شر نیست، جزو اشرار و اراذل نخواهد شد. پس روی این باید فرهنگ کتابخونی رو از همون کودکی باید رواج داد و تأثیرش خب در هر مرحله سنی میشه این کارو کرد، اما خب اون چیزی که انسان از کودکی یاد میگیره خیلی متفاوت است با اون چیزی که در بزرگسالی میخواد بهش عادت کنه. بله، و چیزی که دیگه یاد گرفت در کودکی، عشق کتابخونی، علاقه به کتابخونی در دل بچه قرار گرفت، حتما بیشتر خواهد شد. ما به انتهای برنامه رسیدیم. جا شیخ منصور، به عنوان پایانی صحبتتون اگر یه اشاره کوتاهی بفرمایید. ما آرزو میکنیم همیشه شارجه موفق، مؤید. اسم شارجه در جهان به عنوان یکی از مراکز مهم نه فقط اسلامی بلکه جهانی همیشه مطرح باشه. بسیار متشکرم. امیدواریم همونطوری که شیخ منصور گفتند که نه تنها شارجه بلکه همه کشورهای اسلامی رو به رشد، رو به ترقی از جهت فرهنگی، هنری و علمی رشد کنند. علم پایه رشد و تطور است. همونطوری که شیخ سلطان بن محمد قاسمی حاکم شارجه فرمودند که علم و فرهنگ سبب تطور و پیشرفت و تقدم هست، سبب برادری و تسامح هست، سبب رشد و تعالی هست، سبب رشد روحی هست. حتی بیماری های روحی روانی رو به وسیله مطالعه میشه تخفیف داد و حل کرد. قرائت، خوندن، خیلی از فشارهای این روزگاری که ماده بر معنویات طغیان پیدا کرده است به وسیله قرائت میشه اون رو تسکین داد و تخفیف داد. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر در هفته آینده همه شما را به خدای بزرگ میسپارم. صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.